یکی دیگه از تفاوت‌هایی که مبتنی بر تاچ هست در این صفحه معرفی شده. اگر خاطرتون باشه در جلسه مربوط به توضیحات بلوک دیاگرام صدا تو آیفون 7 دو تا آیسی بود به نام آیسی های هومر و مگی و اشاره کردم بعداً یه توضیحات مختصری در موردشون میدم. این دوتا اسلاید، این دوتا آیسی که در بلوک دیاگرام مدار صدا داشتیم توضیح میدادیم، این دوتا آیسی من گفتم خدمتون در بحث مدار تاچ خواهم داد. حالا میخوایم اینجا توضیحاتی در مورد این دوتا آیسی بدیم. ببینید از آیفون 7 به بعد یه سیستمی تحت عنوان سیستم بازخورد لمسی بر پایه موتور تپتیک یا به انگلیسی تپتیک بیسد هپتیک فیدبک سیستم یا کلا به صورت مختصر بخوایم بگیم سیستم هپتیک به گوشی ها اضافه شد. کارش چیه این سیستم؟ کار اصلی این سیستم اینه که وقتی کاربر گوشی رو تاچ میکنه بر اساس نوع فشار و تاچ واکنش‌های لمسی خاص به کمک موتور ویبره ایجاد کنه و باعث بشه که کاربر تجربه حسی بهتری از تاچ گوشیش داشته باشه و در برخی موارد حس تاچ اصطلاحاً سه‌بعدی بهش بده. مثال‌هایی از کاربرد این سیستم چیه و کجاها وجود این سیستم رو حس می‌کنیم؟ یک، مثلا فشار طولانی مدت از لحاظ زمانی روی یک گزینه یا آیکون باعث پیشنمایش منو، پیشنمایش لینک ها و پیام ها میشه. وقتی روی یک لینک زمان طولانی نگه داریم و کلیک نکنیم صفحه مربوط به اون لینک پیشنمایش میشه. دو، وقتی روی صفحه کلید مجازی آیفون تایپ میکنیم موتور ویبره لرزش های کوچیکی برای شبیه سازی حس تایپ روی صفحه کلید واقعی ایجاد میکنه. 3. سازندگان بازی ها و اپلیکیشن ها میتونن از این ویژگی هپتیک استفاده کنن تا تجربه جذاب و بهتری از بازی ایجاد بشه. مثلا سازندگان بازی ماشین میتونن با استفاده از این ویژگی حس تصادف با دیوار، در واقع تصادف با ماشین دیگه یا برخورد با دستاندازها رو ایجاد کنن و موارد بیشتری که اینجا فقط چند نمونه رو اشاره کردم. ببینید همونطور که ممکنه بدونید از آیفون 7 به بعد دکمه هوم از حالت فشاری به حالت لمسی تغییر کرد. یعنی دکمه هوم هیچ حرکتی نداره و فقط لمسی کار میکنه. تا قبل از آیفون 7 دکمه هوم یه حالت فشاری داشت که مثلا باعث میشد گوشی به هوم اسکرین برگرده با یه فشار و یه حالت لمسی برای باز کردن قفل اثر انگشت داشت. از آیفون 7 به بعد حالت فشاری برداشته شد و دکمه به صورت سالید استیت در اومد. سالید استیت یعنی چیزی که هیچ گونه قطعه متحرکی نداره. چه مزیتی ایجاد میکرد؟ اپل چرا اومد این کارو کرد؟ در واقع هدفش از این تغییر چی بود؟ ببینید هر قطعه مکانیکی که حرکت داشته باشه بالاخره بیشتر در معرض فرسایش و خرابی قرار میگیره. این حرکت مکانیکی خودش باعث میشد که فلت متصل به دکمه هوم بیشتر در معرض پارگی باشه. اپل اومد با حذف حرکت مکانیکی عمر قطعه هوم رو افزایش داد. از اون طرف برای اینکه این حس فشار و تجربه فشاری از بین نره اومد با استفاده از آیسی هومر این دکمه هوم را در مدار هپتیک قرار داد که با کمک موتور تپتیک یا همون ویبره حس فشاری رو به کاربر القا میکنه. یعنی درست دکمه 7 فشاری نیست و لمسیه، اما وقتی کاربر میخواد مثل عملکرد فشاری در آیفون 6 مثلا به هوم اسکرین برگرده سیستم هپتیک کمک میکنه کاربر حس کنه دکمه داره حرکت میکنه. پس آیسی هومر وظیفه کنترل دکمه هوم در سیستم هپتیک رو بر عهده داره. البته دکمه هوم مستقیم با آیسی هومر متصل نیست، بلکه اول به سی پی یو وصل میشه از طریق این کانکتور، سیگنال از طریق کانکتور تاچ آیتی به سی پی یو ارسال میشه، سی پی یو به هومر فرمان میده، هومر به مگی و مگی به آیسی آرک که آیسی درایور ویبره است فرمان میده و باعث میشه ویبره
موتور ویبره حرکت کنه. آیسی مگی هم وظیفه مدیریت کل سیستم هپتیک مبتنی بر موتور ویبره در گوشهای آیفون رو بر عهده داره. پس این شد وظایف این دو آیسی که قبلا تو جلسه مدارس رو دیده بودیم. همونطور که دیدید این مسیر مدیریت هپتیک از دکمه هوم تا ویبره چقدر طولانی هستش. حالا آیفون با معرفی پردازنده A11 مربوط به آیفون 8 که ارتقای خوبی از لحاظ سخت افزاری نسبت به A10 داشت، A10 در آیفون 7 داشت، اومد کلا دو آیسی هومر و مگی رو حذف کرد و وظایفشون رو برد تو خود آیسی سی پی یو. چون سی پی یو A11 قدرت پردازش به مراتب بالاتر نسبت به A10 داشت و این کار امکان پذیر شد. ورژن اولیه هوش مصنوعی در پردازنده گوشی آیفون در این سی پی یو معرفی شد، یعنی A11، که نشون دهنده قابلیت‌های پردازشی بالای این پردازنده است. بنابراین ما آیسی هومر و مگی رو فقط تو سری 7 می‌بینیم که کاربردش رو توی سیستم هپتیک ملاحظه فرمودید.